هنگام مرگ نگران نباش، نگران جسم فرسوده‌ات مباش. مسلمانان به وظیفه خود عمل می کنند. لباسهایت را بیرون می آورند، تو را غسل می دهند، کفنت کرده از خانه‌ات به منزل جدیدت یعنی قبر می برند. بسیاری در تشییع جنازت شرکت می کنند تا جایی که خیلی ها کارهایشان را به خاطر دفن تو تعطیل می کنند، حال آنکه بسیاری از اینها در دنیا یک بار هم برای دلسوزی نکردند. وسایل شخصیت را از قبیل کلیدها، کتابها، کیف، کفشها و لباسهایت را دور می ریزند. البته اگر خانواده بسیار خوبی داشته باشی، وسایل شخصیت را به فقرا می دهند تا در آخرت باعث اجر و پاداش برایت شوند. مطمئن باش که دنیا از رفتنت ناراحت نمی شود. اقتصاد زندگی ادامه پیدا می کند. فردی دیگر جایگزین تو می شود و کارهایت را انجام خواهد داد. اموالت میان وارثانت تقسیم می شود و نوش جان می کنند. مردم در غمگین شدن برایت به 3 گروه تقسیم خواهند شد. 1. کسانی که شناخت اندکی از تو دارند و فقط میگویند مسکین. گروه دوم دوستانت، آنانی که چند ساعت یا چند روز غمگین میشوند و دوباره به حالت گذشته برمیگردند و میگویند و میخندند. گروه سوم آنانی که در خانه تو حضور دارند. در خانه غمی عمیق حاکم است. خانواده‌ات 1 هفته، 2 هفته، 1 ماه، 2 ماه و حد اکثر تا 1 سال غمگین می شوند و بعد از آن تو را با آرشیو خاطرات خود می سپارند. و این گونه آری داستان زندگیت در میان مردم به پایان می رسد و زندگیت با یک حقیقت که همان آخرت باشد آغاز می گردد. بله، دیگر بزرگی، ثروت، تندرستی و فرزندی ندارید. از همسر، خانه ها و قصرهایتان جدا خواهید شد و زندگی حقیقی شما آغاز گردید. پرسش این است که برای قبر و آخرت خیش چه تدارک دیده اید؟ این حقیقتی است که نیاز به تأمل دارد. پس تلاش نمایید تا فرائض را انجام دهید، بر نوافل پایبند باشید، صدقه پنهانی بدهید، یک عمل صالح پنهانی داشته باشید و نماز شب بخوانید. چه بسا نجات پیدا کنید. این پیام را به دیگران هم برسانید. اثر آن را ان شاء الله در روز قیامت مشاهده می نمایید.